به نام یگانه آفریدگار نور و عشق، درود بر تو ستاره درخشان، درود بر تو که بهترینی و لایق عالی ترین و بهترین زندگی، لایق تجربه هر آنچه که در دل داری. رویا تارخ هستم و قرار امروز درباره اتفاقاتی که توی پاییز در حال رخ دادن هست و شرایطی که دارید تجربه میکنید، چه مؤنث‌های الهی و چه مذکرهای الهی صحبت کنم و قراره بهتون خبرهای خوب بدم. تا انتهای ویدئو با من باشید. خب، خبر خوب این که یک سری دگرگونی های خاصی داره پیش میاد که این دگرگونی ها جمعیه و اتفاقاتی که داره میفته برای مذکرهای الهی همه مربوط به بیداری مذکرهای الهی هست. نمیدونم برای کدومی که از شما عزیزان پیش اومده که نشونه ای از مذکر الهیتون دریافت کنید و یا حتی از طریق رؤیاها و نشونه هایی که دارید میبینید متوجه شید که مذکر الهی در حال بیدار شدن هست. میخوام خیلی راحت و خودمونی باهاتون صحبت کنم و اینکه در رابطه با دریافت هایی که خودم داشتم اول میخوام صحبت کنم. ببینید، دقیقاً از شروع پاییز بود که من احساس کردم که خیلی از مذکرهای الهی به نوعی دارن بیدار میشن و اتفاقاتی که داره میفته این اتفاقات جمعیه. مثلا به عنوان مثال اگر من یک سری دریافت ها و احساس های خاصی رو داشتم وقتی که با چند تا از عزیزانی که از دوستان خوب و نزدیک من هستن و در مسیر شعله های دوقلو هستن صحبت می کردم، دقیقاً همون دریافت هایی که داشتم و همون چیزهایی رو که داشتم تجربه می کردم و حتی احساسی که داشتم تمام اینا جمعی بود و متوجه شدم که یک سری از چیزهایی رو که من دارم تجربه می کنم عزیزان دلی که در مسیر شعله های دوقلو هستن و در همین سطح هستن، یعنی خب ما خودتون میدونید که داریم میگیم مرحله به مرحله توی مسیر آگاهی و بیداری باید قدم برداریم و به عنوان مثال اگر من توی مرحله 3 هستم، مرحله بندی اصلا نمیخوام بکنم، این یک مثاله. اگر روی پله 3 هستم، اون عزیزی که روی پله 3 هست دقیقاً دریافتایی که داره و اتفاقاتی که داره براش میفته و چیزهایی که داره تجربه میکنه دقیقاً شبیه به من هست و من متوجه تمام این اتفاقات شدم تا اینکه چند وقت پیش یک مقاله خوندم و دیدم بله تمام این اتفاقات جمعی هست و سرچی که کردم توی اینترنت، مقاله های خارجی رو که چک کردم دیدم و خوندم، متوجه شدم که تماما دارن اعلام میکنن که مذکرهای الهی در مسیر آگاهی و بیداری دارن قدم برمیدارن و دارن بیدار میشن. حالا ممکنه بعضی از شما عزیزان بگید که رویا، خب من اصلا احساس میکنم که مذکر الهیم خیلی هنوز درگیر نفسشه، هنوز درگیر زخمهای درونشه، اصلا کودک درونش رو شفا نداده و خیلی چیزهای دیگه، یا اصلا هیچ گونه نشونه ما دریافت نمیکنیم. ببینید، اول که من همیشه گفتم و باز هم میگم و تاکید میکنم و اونم اینه که مسیر همه ماها کاملا با هم فرق داره. مسیر من با مسیر شما کاملا فرق داره. پس عزیزای دلم، به عنوان مثال شاید اصلا رویا زمان بندی اتحادش برای 2 سال دیگه، 3 سال دیگه یا 1 ماه دیگه باشه، اما مثلا زمان بندی اتحاد شما برای 5 سال دیگه یا 1 هفته دیگه یا 3 ماه دیگه باشه و همه اینا برمیگرده به اون رشد خودمون. بذارید یه مثال خیلی راحت و ساده براتون بزنم. مثلا کسی که کلاس اول راهنمایی هست با شخصی که الان در سطح 12 هست دیگه، حالا میدونید سطح درسی
دانش آموزای الان دیگه تا 12 داریم، در سطح 12 هست خیلی فرق داره. اونی که سطح 12 هست سال دیگه میتونه دانشگاه بره و مسیرش برای ورود به دانشگاه 1 سال دیگه است. اما اونی که به عنوان مثال اول راهنمایی هست هنوز تقریبا 4 سال 5 سال دیگر رو داره تا برسه به آزمون دانشگاه و بتونه وارد دانشگاه بشه. پس موقعیت و شرایط همه ماها با هم فرق داره، اما یک سری از اتفاقاتی که داره میفته جمعی هست و اینو الان به این دلیل گفتم که این سوال برای ذهن شما عزیزان پیش میاد، توی ذهنتون این سوال ایجاد میشه که خب مثلا مذکر من توی رابطه دیگه هست، درگیر شخص کارمیکش هست، وارد روابط دیگه داره میشه، اصلا مذکر الهی من الان هیچ گونه توجهی به من نداره، اصلا من احساس میکنم که آیا واقعا این شخص مذکر من هست، آیا واقعا توی مسیر هست و تمام این ذهنیت هایی که داره برای شما ایجاد میشه باعث میشه که ذهن شما بریزه به هم. ببینید عزیزای دلم، اول باز یکی دیگه از تجربه هایی که من حالا توی این چند وقت داشتم و بهتون میگم. دقیقا من به نوعی دارم احساس میکنم از طریق رویاها و از طریق نشانه هایی که دارم میگیرم و اون اینه که مذکر الهی چه کسایی که توی مسیر، حالا گفتم همرده با من هستن و مذکر الهی خودم توی مسیر بیداری هستن، نه اینکه من بخوام مذکرم رو چک کنم، نه اینکه من بخوام پیگیر مذکر الهی باشم و خیلی چیزهای دیگه، اما خب به شکل‌های مختلف و نشانه ها رو دارم دریافت میکنم که گفتم نشانه ها مختلفه. اما چه اتفاقی داره برای مذکرها میفته اینو الان براتون باز میکنم و دقیقاً شهودی که خودم داشتم، اون دریافتایی که خودم داشتم خیلی برام جالب بود با مقاله و چیزهایی که داشتم میخوندم و اصلا یه احساس عجیب اون لحظه من پیدا کردم و یا حتی یک ویدیو دیدم که خیلی برام جالب بود و گفتم دقیقاً این واقعاً این اتفاق یک اتفاق جمعی هست و این بیداری یک بیداری جمعی هست. به خصوص خبر خوب بعدی این که ما داریم وارد زمین جدید میشیم و خیلی ها توی مسیر آگاهی و بیداری دارن قدم برمیدارن، خیلی ها دارن الان با این سفر معنوی آشنا میشن و توی این مسیر هستن. حتی خیلی ها اصلا از مسیر شعله های دوقلو و جفت های روحی بیخبر هستن، اما در مسیر معنوی دارن رشد میکنن و اینا خودشون جزء سربازان نور هستن، حالا لایت ورکر ها ما میگیم، و اشخاص دیگه که به شکل های مختلف توی این مسیر همه دارن قدم برمیدارن برای اینکه نوری رو به زمین بتابونن. چرا؟ چون داریم وارد زمین جدید میشیم. و یکی از ویدیوهایی که من دیدم، یادم نیست دقیقاً، حتی چیزی که دیدم اگر تاریخش اشتباه نباشه که از 1 نوامبر، یعنی فکر کنم میشه 1 روز دیگه، 1 روز یا 2 روز دیگه ما داریم وارد این مرحله جدید میشیم و خب توی این مرحله جدید که داریم میریم قطعا باید مذکرهام یه تلنگری بخورم برای بیداری. و برگردیم سراغ همون بحث قبلیم در رابطه با نشونه ها. ببینید چیزایی که من خودم حس میکردم، اولا دقیقاً احساس میکردم از طریق رویاها، از طریق خوابهایی که میدیدم، از طریق این که حتی یه وقتایی شعله دوقلوی خودم و جفت روحی خودم اصلا توی خونه میدیدم و خیلی برای من عجیب بود. گاهی وقتها یک درد عجیبی توی قلبم احساس میکردم و بعد میدونستم که این درد مال من نیست، این درد مال مذکر منه، مال جفت روحی منه. و این درد رو که من حس میکردم میدونستم که دقیقاً مذکرهای الهی توی مسیر کارماسوزیشون هستن و اگر شما جفت روحیتون توی مسیر ارتباط با شخص دیگه هست، نفر سومی هست، دقیقاً شرایط رو کائنات و جهان هستی داره به شکل پیش میبره که رابطه بین اونا قطع میشه و توی این مسیر اتفاقی که میفته به خاطر تلنگری که مذکر الهی میخوره، همون جوری که ما با رفتن شعله دوقلومون تلنگر خوردیم و توی مسیر معنوی قرار گرفتیم، مذکرهام همین اتفاق داره براشون میفته و دقیقاً اون مرحله رو که ما طی کردیم به شکلی باید طی کنن و
توی همین مسیر شما ممکنه یک نشونه از مذکرتون دریافت کنید. مثلا ممکنه بعضی از عزیزان، من پیغام دریافت کردم عزیزی که مثلا میگفتش که جفت روحی منو از بلاک در آورده، و یا حتی برعکس عزیزی که به من پیام داد که خیلی ناراحت بود و مطمئن بودن که ایشون جفت روحیشونه، گفتن که جفت روحی منو بلاک کرده و خیلی ناراحت بود. گفتم آیا پیامی، تماسی، هیچ عکس العملی اگر داشتی خب دیگه به هر حال شما یک عکس العمل داشتی و ایشون هم در مقابلش این کارو کرده، اما اگر نداشتی اصلا ناراحت نباش، تازه نشونه خوبیه. چرا؟ چون دقیقاً این همون نقطه ضعف مذکر الهی شماست. یعنی اگر یک دفعه بی دلیل شما رو میاد بلاک میکنه یا از یک سری صفحات مجازی دیگه شما رو حذف میکنه، دلیلش چیه؟ دلیلش اینه که مذکر الهی شما احساسش درگیر شماست. مذکرهای الهی، اتفاقی که داره براشون میفته، این نوسانات احساس رو کاملا دارن حس میکنن. یعنی حتی اگر چندین سال از جدایی شما گذشته و مذکر شما درگیر روابط کارمیک بود یا هر چیز دیگه، اما الان دقیقاً تمام شرایط داره تغییر میکنه و شعله دوقلوی شما درگیر اون نوسانات احساسیه. خاطرات، رؤیاها، اون روزهای قشنگی رو که با شما داشت، تمام اینا درونش داره زنده میشه و شعله دوقلوی شما میخواد هر جوری که شده از این احساس فرار کنه، اما نمیتونه. یا یه وقتایی میخواد بیاد باز برگرده، اما یه چیزی جلوشو میگیره. عزیزی که از بلاک در اومده، عزیزی که تو شرایط و موقعیتی بوده که اگر بلاک بوده الان هم بلاک شده، خب شما نباید قطعا هیچ عکس العملی نشون بدید. چرا؟ چون شما باید به شعله دوقلوت فضا بدی و اجازه بدی که ذره ذره خودش بیدار شه. ما نباید دخالت داشته باشیم. گفتم توی ویدیوهای قبل، گفتم بازم میگم، شعله دوقلوی تو خودتو هستی. پس این مسیر رو دستکاری نکنید. اجازه بدید اگر اتفاقی قرار بیفته، اگر شما تسلیم هستید، اگر باور دارید این مسیر رو، اجازه بدید کائنات و جهان هستی این کار رو بکنه. ما ناشیانه هر کاری بخوایم انجام بدیم انجام میدیم. چرا؟ چون گفتیم مسیر شعله های دوقلو خیلی فرق داره با مسیرهایی که مربوط به مباحث قانون جذب و خیلی چیزهای دیگه باشه. من اون دفعه توی ویدئویی که در رابطه با خودمم یک سری از نشونه ها رو گفتم، توی همون ویدیو گفتم که من حدود 6 سال پیش دیگه میشه، حدود 6 سال پیش یک جدایی 2 ماهه بین من و شعله دوقلوم پیش اومد که وقتی که این جدایی پیش اومد، براتون این رو هم حالا میگم، از طریق تصویرسازی ذهنی و از طریق قانون جذب دقیقاً همون جوری که تصور میکردم، همون حرفهایی رو که میشنیدم، همون جملات رو، عین همون رو شعله دوقلوی من وقتی که برگشت به من گفت، با همون ظاهر. شاید فقط من مثلا تیشرت رنگ پیرهن رنگ آبی رو تصور کرده بودم، ایشون با تیشرت رنگ آبی بود، اما با همون جملات، با همون حالات، با همون شرایط. و وقتی که برگشت، چیزی که به من گفت، رویا نابود شدم و نمیدونم چرا این اتفاق افتاد. و هر بار که میخواستم برگردم، یه چیزی جلوی منو میگرفت و اونجا من جذبش کرده بودم. دیوونه وار من عاشقش بودم. همین حالا هم عاشقش هستم، چون شعله من خود منم. اما اون موقع وابستگی شدیدی رو هم بهش داشتم، اما الان ندارم. و گفتم اگر برای من مقدر شه، و اصلا هر چند که همیشه گفتم، بازم میگم، اتحاد شعله های دوقلو وقتی که توی تناسق آخر باشن اجتناب ناپذیره. و با وجود اینکه میدونم این اتحاد پیش میاد، اما همیشه، یعنی میخوام بهتون بگم، به این مرحله من رسیدم و اون اینه که حتی اگر من پیامی دریافت کنم از منبع، از خدای مهربون، از کائنات و جهان هستی که ایشون دیگه توی مسیرتون نباید باشه، اومد تو رو انداخت توی مسیر آگاهی و الان مسیرتون از هم جداست، من با جان و دل پذیرام، چون من به اصل رسیدم.
و در رابطه با همین مبحث حتما یک ویدیو آماده میکنم، مجزا براتون به اشتراک میذارم. حالا برگشتم به اون نشونه ها و اون قانون جذب که من اونجوری جذبشون کردم، اما الان ما میدونیم که دیگه ما اون بحث قانون جذب مربوط به دنیای سه بعدی ما بود و الان ما وارد بعد پنجم داریم میشیم. یعنی وارد مرحله‌ای شدیم که همه چیز متفاوته. روح ما آگاه تره و ما میدونیم اینجا دیگه نباید دخالت داشته باشیم. بله، عشق میفرستیم، مدیتیشن انجام میدیم. من مدیتیشن اصلا خودم به اشتراک حتی گذاشتم، همه این کارا رو میکنیم. اما گفتم، باز هم میگم، من هر وقت میخوام این کار رو انجام بدم با توسل و توکل به خدای مهربان و با اعتماد به زمانبندی الهی این مدیتیشن رو انجام میدم و عشق میفرستم برای شعله دوقلو و اون از انرژی اصلا دارم پر میکنم، از انرژی عشق دارم پر میکنم. برای خیلی از عزیزان پیش اومده بود که مثلا حتی این سوال کردم، روی خب ما انرژی منفی نمیفرستیم. همیشه گفتم اول خواهشی که از همتون دارم، برای بعضیاتون یه سری سوالات ممکنه پیش بیاد، حتما توی کانال برید وارد پلیلیست شید. وقتی که روی اسم میزنید یا روی عکس پروفایل من که میزنید وارد کانال میشید، یه سری گزینه میاد لیست پخش. اونایی که عزیزایی که یوتیوبشون فارسی لیست پخش، عزیزایی که یوتیوب انگلیسی دارن پلیلیسته. اگر من دارم توضیح میدم جسارتی نباشه، اما چون بعضی از دوستان پرسیده بودن به خاطر همین موظفم که توضیح بدم. وارد پلیلیست که میشید، پلیلیست مدیتیشن داریم، جفت روحی داریم، روابط داریم، عشق و آگاهی داریم و عاشقانه و خیلی چیزهای دیگه. ببینید کدوم مورد ویدیوهاشو میخواید ببینید. عزیزایی که در رابطه با جفتای روحی میخوان اطلاعات داشته باشن، وارد پلیلیست جفت روحی وقتی که بشید کلیک کنید، تک تک ویدیوها رو به شما نشون میده، به ترتیب همه رو بهتون نشون میده و بعد ببینید آیا ویدئویی که سوال شما رو پاسخ بده آماده شده یا نه. از اون ویدیو استفاده کنید، چون که به خاطر اینکه تمام تلاشم بر اینه که اطلاعات کامل بدم، اطلاعات دقیق بدم و بهتون میخوام قول بدم از این به بعد یک سری ویدیوها مربوط به متعادل سازی انرژی های مؤنث و مذکر الهی میخوام براتون آماده کنم. چرا؟ چون دقیقاً به این ویدیو مربوطه و در رابطه باهاش صحبت میکنم. اینا رو میخوام براتون آماده کنم، اما باید هم با اطلاعات دقیق میخوام سعی کنم این اطلاعات رو به شما بدم، ویدیو رو براتون آماده کنم و همین که خودم کاملا آمادگیشو داشته باشم و بدونم یک ویدیوی پربار هست. پس عزیزای دلم، اینجوری میتونید ویدیوها رو پیدا کنید. گفتم در رابطه با متعادل سازی انرژی های مؤنث الهی مذکر الهی برگردیم به بحث بیداری مذکر الهی. مذکرهای الهی که دارن بیدار میشن، الان چه اتفاقی داره براشون میفته؟ ببینید عزیزای دلم، الان مذکرهای الهی درگیر یک سری ترس ها و دردها هستن، درگیر تروما هاشون هستن. ماها همون اول که توی مسیر آگاهی و بیداری افتادیم درگیر چه چیزایی بودیم؟ الان مذکرها دقیقاً عین ما هستن، الان میخوان اون مراحل رو طی کنن و هر چقدر که ما آگاهتر و بیدارتر شیم، 100% تاثیرش روی مذکر الهی ما هم است، روی جفت روحی ما هم است. چجوری؟ بذارید میخوام خیلی براتون یک مثال خیلی قشنگ بزنم و با دقت گوش کنید. ببینید عزیزای دلم، براتون اینجوری بگم. گفتم انرژی های جمعیه و این بیداری یک بیداری جمعیه. ما بیایم اینجوری حساب کنیم. یک بیضی رو تصور کنید. اینور انرژی های جمعی داریم که دو رأس میشه. انرژی های جمعی مذکر الهی و مؤنث الهی. این رأسمون، این انرژی های جمعی چجوری متبلور میشه؟ تحت تأثیر چی هست؟ مذکر و مؤنث درونشون چی دارن؟ هر کدوم انرژی مذکر الهی یا همون انرژی مردانه الهی و انرژی زنانه الهی. که چه اتفاقی باید بیفته؟ این رأس انرژی زنانه الهی و انرژی مردانه الهی باید متعادل بشه و وقتی که انرژی زنانه و مردانه الهی متعادل بشه، این اتحاد صورت میگیره. یعنی دقیقاً
بیداری و آگاهی جمعی و اتحاد تحت تاثیر متعادل سازی انرژی های زنانه و مردانه الهی شماست. اما رویا چه ربطی داره؟ ببینید، درون همه ماها گفتم 2 تا انرژی. ما یه انرژی زنانه الهی داریم، یه انرژی مردانه الهی که همیشه من گفتم انرژی مردانه الهی مربوط به انجام دادن و انرژی زنانه الهی که دیگه خودتون میدونید مربوط به خلاقیت، مربوط به عشق و شفقت، مربوط به محبت و هر چیزی که مربوط به این قلبه که ما باید شفاش بدیم. پس اگر میخواید کمکی کرده باشید حتی به رشد و شکوفایی شعله دوقلوتون، باید خودتون رو شفا بدید. باید توی این مدت که الان در این اتفاقات برای شعله دوقلوی شما میفته، شما چه کار کنید؟ مؤنث الهی باید روی انرژی زنانه الهیش کار کنه و وقتی که این انرژی قدرتمند شه، انرژی مذکرش فعال میشه و زمانی که انرژی مردانه شما فعال میشه، چه اتفاقی میفته؟ خیلی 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 به اون اعتماد به نفس، عزت نفس، فعال بودنتون به همه اینا میرسید و اصلا توی موقعیتی قرار میگیرید که یک جورایی احساس میکنید اصلا دیگه حتی دنبال این اتحاد نیستید، چون به خیلی چیزهای دیگه میرسید و شما اینو باید شفا بدید. پس عزیزای دلم، دیگه به امید خدا ویدیوهایی که مربوط به این مباحث هست رو براتون آماده میکنم. یه بار یک کامنتی رو من دریافت کردم توی یکی از ویدیوها که عزیزی نوشته بودن که مدام خب همش دارید میگید که تمرکزتون روی خودتون باشه توی ویدیوهاتون، یعنی منظورش این بود که داره تکرار میشه. ببینید عزیزای دلم، من یه چیزی رو به شما میخوام بگم. اون عزیزانی که میپذیرن خب همراهی میکنن و هستن. من خودم خسته میشم یه وقتایی اگر بخوام یک چیزایی رو تکرار کنم و اصلا شاید حتی انرژی خودم رو بگیره. برای آماده کردن یک ویدیو باورتون نمیشه زحمات زیادی کشیده میشه. من این کار رو دارم با عشق میکنم، با تمام وجودم دارم انجام میدم. زمانی که من این نوری که الان روی صورت من هست رو من آف میکنم، چشمای من تا 1 ساعت احساس میکنم نیاز به استراحت داره، اصلا انرژیم تحلیل میره و خیلی چیزای دیگه. چرا این حرف رو زدم؟ اگر میام تکرار میکنم، اگر میگم تمرکزتون روی خودتون باشه، چون که باید این تکرار بشه براتون. چون که اگر خودم الان این اطلاعات رو دارم، تمام اینا رو مدام برای خودم تکرار کردم. بعد تمرکز روی خود میشه چی؟ یعنی عشق به خود، یعنی قدم برداشتن برای رسیدن به اهدافتون، یعنی متعادل سازی انرژی های زنانه و مردانتون، یعنی اینکه شما بیفتی توی مسیر معنوی، روی خودشناسیت کار کنی، روی آگاهیت کار کنی. اینا همش یعنی متمرکز بودن روی خودتون. جمع‌بندی میشه همین. توی این گوی تمرکز روی خودت خیلی انرژیه که باید روی تک تکش کار کنی و من تک تک اینا رو میخوام براتون بکشم بیرون و در رابطه با همه اینا براتون ویدیو آماده میکنم، باهاتون به اشتراک میذارم. چون با بند وجودم، چون خودم این درد رو کشیدم، چون خودم میفهممتون. چون زمانی که عزیزی پیام میده، عزیزی دایرکت میده و میگه که رویا تازه جدا شدم، یادم میفته به خودم و میفهمم اون لحظه داره چه دردی میکشه، اما میگم بیافت مسیر. همین، هیچ کاری نمیتونم بکنم، چون میتونم باید اجازه بدی این درد از بند وجودت رد شه، از پوست و استخونت رد شه، چون میسازه تو رو. اما بذار این درد تو رو بسازه. این اومده تو رو بسازه، نیومده تو رو زمین بزنه. بهتونم گفتم مسیر شعله های دوقلو درمانه. از این درد رشد کنید، خودتون رو بالا بکشید. و عزیزای دلم، پس اگر میام تکرار میکنم، اگر هر ویدئویی میذارم، گاهی وقتها مثلا اگر 15 دقیقه 20 دقیقه ویدئو هست، یه دفعه 5 دقیقهش دقیقاً یک سری کدهای جدیده، چون بر حسب دریافت‌های جدید منه، چون بر حسب آموخته‌های جدید منه. و اینو میام باهاتون به اشتراک میذارم. چرا؟ چون دلم نمیاد به اشتراک نذارم. ولی من دلم میخواد هفته یه دونه ویدیو ضبط کنم، من فرقی نداره.
من یه کانال آشپزی داشتم، هر روز توی اون کانال ویدیو میذاشتم، 2 ماه ویدیو نتونستم بذارم و خیلی برای زحمت کشیدم. من استخون پام شکسته بود، زیر چرخ ماشین رفته بود، لنگ میزدم. این ویدیوها رو ضبط میکردم، ویدیوهای کانال آشپزی، این ویدیوهای این کانالو، نه که اینا رو برای خودم بوده، ولی میخوام بهتون بگم حتی اون کانالو با همه زحمتی که کشیدم الان بیخیالش شدم، چون الان درگیر 2 کانال رویا تارخ و درگیر کانال ایان اسرار جهان هستیم. پس اگر هر چیزی رو دارم آماده میکنم چون فقط دلم میخواد هر چه زودتر رشد کنید و من کمکتون کنم، بتونم تأثیر مثبتی داشته باشم. وقتی که میفهمم عزیزی به اتحاد با شعله دوقلوش رسیده، دنیای خوشحال میشم. وقتی که میبینم عزیزی پیام میده، میگه شعله‌ام بهم زنگ زده، پیام داده، قرار دارم باهاش، دنیایی برام ارزش داره. همین که پیاماتون رو میخونم میفهمم حالتون خوبه، دنیایی برام ارزش داره. چون همیشه گفتم شماها و من یکی هستیم، چون همه از یک نفریم. پس هممون یک نفریم. اینو باید درکش کنی. خب پس برگردیم به بحثمون. هر ویدئویی که باهاتون به اشتراک میذارم قطعاً کد جدیدی داره و هر چی که تکرار بشه این بیشتر میشه الگوی ذهن شما، این میشینه توی ذهن شما و ما قراره هر فکری، هر چیزی که از قبل بهمون القا شده بوده، قرار همه اینا رو دور بریزیم. یعنی قرار یک شخصیت جدید بسازیم از خودمون، یه آدم جدید بشیم، بروز بشیم و رشد کنیم و دنیا رو بکنیم پر از نور و عشق و آگاهی. کمک کنیم تک تکمون. شما یه چیز یاد میگیری، انتقالش میدی به خانوادت. من یه چیز یاد میگیرم، انتقال میدم به خانوادم، انتقال میدم به شما که جزئی از خانواده من هستید. پس تکرارش کنید. گاهی وقتا باورتون نمیشه، من یه وقتی صبح که از خواب بیدار میشم یه سری کارهای خونه رو که میخوام انجام بدم، باورتون نمیشه ویدیوهای خودم رو میذارم و گوش میکنم، صدا رو گوش میکنم. چون وقتی که میشینم ویدیو رو ضبط میکنم خیلیاش دریافته، خیلیاش از طریق الهاماته و اصلا خود به خود روی زبان من جاری میشه. برگردیم به بحث مذکر الهی و اینکه مذکرهامون پس درگیر ترسن، درگیر تروماهاشون هستن، الان دارن بیدار میشن و چون درگیر ترسن میخواد فرار کنه، میاد بلاک میکنه. یا اینکه نه، بیقرارت شده، بیتابت شده، داره بیدار میشه، میگه من چجوری بدون اون زندگی داشتم میکردم، اصلا این مدت چی کار کردم، و مدام درونش داره تو رو حس میکنه، تو رو احساس میکنه. به همین دلیل یه سری ممکنه عکس العمل چیزی ازشون دریافت کنید، نشونه دریافت کنید و همین دریافت نشونه ها و عکس العمل ها همش مربوط به همون مذکرتونه. اما میترسن. هنوز کودک درونشون رو شفا ندادن، هنوز درگیر تروماهاشون هستن، درگیر ترساشون هستن، درگیر دردهاشون هستن، حتی درگیر روابطی که اگر بعد از جدایی ازشون وارد رابطه شدن، درگیر اون زخم‌های رابطه هستن، اون چالش‌های رابطه هستن. و حتی یه چیز خیلی جالب براتون بگم، حتی از نظر مذکر الهی شعله دوقلوی شما گاهی ممکنه پیش خودش اصلا همیشه این حس رو داشته، خیلیاتون اصلا ممکنه حتی اینو شنیده باشید از شعله‌تون که تو خیلی احساساتی هستی، تو خیلی وای عشقت داره خفم میکنه یا هر چیز دیگه و همین باعث میشه که بخواد فرار کنه. ما یکی از چیزایی که گفتیم دقیقا همینه. توی رابطه شعله های دوقلو همیشه مذکر الهی احساس میکنه شدت این عشق انقدر زیادی که داره خفش میکنه، در حالی که این شدت عشق به خاطر خودشه. یعنی خودش با شما یکیه و چون هر دوتون کاملا به هم کشش دارید، این احساس مال هر دوتونه، این گرما و حرارت عشق آزارش میده و فرار میکنه. حالا میخواد بیاد برگرده، میترسه. ممکنه از بلاک در بیاره، یه مدت دیگه بلاک کنه. ممکنه از بلاک در بیاره، اصلا ممکنه بهتون زنگ بزنه، ممکنه بهتون بخواد پیام بده، بعد میترسه. ترس خیلی چیزهای دیگر داره. یا حتی اگر اون حس وابستگی که قبلا داشتید، اون من خودم
مثلا شاید مذکر من شعله دوقلوی من پیش خودش اینجوری فکر کنه که من اگر بخوام برگردم وای همون حسای وابستگی یا خیلی چیزهای دیگه درگیر اینا میخوام بشم. اینا بهونه است. زمانی که مذکر میخواد خارج شه تا وقتی که اصلا اینو دوست داره جزئی از عشق میبینه، اما وقتی که میخوام برن اینو دقیقا برعکس میگن که نه خیلی وابسته است. یا حالا کار نداریم به اون مباحث دیگه، داریم قاطی همین مباحث میشیم. و اینو میخوام بگم نمیدونه که تو چقدر عوض شدی. اصلا دنیای تو یه شکل دیگه شده و یه سری چیزها ممکنه اینا رو بترسونه که در اصل یک چیز رو بهتون میگم، هر چیزی که اونا رو میترسونه از طرف شما در اصل همون زخم درون خودشونه و به این دلیله. و الا این مشکل از شما نیست، اینو یادتون باشه، این زخم درون اونه و وقتی که این زخم درمان شه اون انرژی های بین شما متعادل میشه. تو انرژیات متعادل میکنی، اونم انرژی هاشو متعادل میکنه. حالا دو تا انرژی قدرتمند مردانه الهی و زنانه الهی که درونتون فعال شد، متعادل شد، توی وجود یک مؤنث الهی و مذکر الهیه. ببینید الان چه جوره. الان دیگه متعادلید. الان دیگه عشقی که به هم میدید میشه چی؟ عشق بی قید و شرط. و مؤنث الهی و مذکر الهی با عشق بی قید و شرط به اتحاد میرسن. عشقی که توش آزادی رو از هم نمیگیرن، عشقی که توش دیگه دنبال این نیستن که بخوان شرایط و موقعیت‌های رشد رو از هم بگیرن. نه، با هم رشد میکنن، با هم میرن مسیر رو جلو. اصلا یک دنیای خیلی قشنگی رو تجربه میکنن. یعنی شما اینکه مدام تاکید میشه مؤنث الهی، آگاهی، بیداری، خودشناسی، عشق بی قید و شرط. طرف اومده یه مدت تازه جدا شده میگه من نمیتونم تحمل کنم. من میفهمم تو داری چی میگی، اما بهت میگم باید تحمل کنی. یه وقت ما یه جای تنمون یه آسیبی میبینه باید تحمل کنیم که این آسیب خوب شه. اگر استخونی توی بدن من بشکنه باید صبر کنم، صبور باشم که این استخون جوش بخوره. پس صبور باش، تو باید رشد کنی. رشد نکنی مذکرت برگرده باز جدا میشی. اینو دارم میگم به همتون. عین من 6 سال پیش این اتفاق برام افتاد. برگشت، بعد از 3 سال جدا شدم. 3 سالم با هم زندگی کردیم، بعد از 3 سال مجدد جدا شدم. الان 3 سال و تقریبا 1 ماه داره میگذره. آره که ما جدا شدیم. چرا؟ چون اون موقع من آماده نبودم. برگشت، باز رفت که من آماده شم. میاد، بیدار نشدی، میره. یه سیلی میزنه تو گوشمون، بیدار شو. پس بیدار شیم و بیداری ما باعث بیداری مذکر الهی میشه. عزیزای دلم، مذکرهای الهی در مسیر بیداری هستند، درگیر تروماها و ترسهاشون هستن. بهترین کار متعادل سازی انرژیاتونه. کار دیگه که باید انجام بدید اینه که انتظار نکشید. انتظار نکشید، کاملا رهاش کنید. اگر واقعا مطمئنید شخصی شعله دوقلوی شماست و داری این ویدیو رو میبینی تو مسیر شعله های دوقلو هستی، یعنی شمایی که این ویدیو رو داری میبینی توی مسیری، پس حالا که اعتماد داری، پس چرا اعتماد نمی کنی؟ چرا به خدای خودت اعتماد نمی کنی؟ و تا زمانی که تو به خدا اعتماد نکنی هیچ اتفاقی نمیافته، چون اصلا شعله تو رفت که تو رو وصل کنه به اصل. تو از دستش میدی که به اصل وصل شی. اصلا هدف ما اینه. چون هدف ما از این که اومدیم روی زمین رشد و تکامل و به عروج رسیدنه. و زمانی ما به عروج میرسیم که بیدار شده باشیم، آگاه شده باشیم، دیگه درگیر دنیای سه‌بعدی نباشیم، درگیر خیلی چیزها نباشیم که همیشه گفتم، بازم میگم، شرایطی که من الان دارم تجربهش میکنم
نمیگم برام مهم نیست شغلم، نه، چون جزئی از وجود منه. اصلا من دارم با اون درون خودم زندگی میکنم. اصلا دیگه اون بحث فیزیکیش، بله اتحاد رو هممون دوست داریم، اما وابستگی دیگه ندارم. چرا؟ چون به اصل رسیدم، به اون عشق حقیقی رسیدم. و چقدر قشنگه، خیلی قشنگه. امروز خب من توی یک خونه معمولی دارم زندگی میکنم. توی بالکن خونم یک لحظه من رفتم نشستم و داشتم بیرون رو نگاه میکردم، نمای بیرون رو داشتم نگاه میکردم، گلهامو نگاه میکردم و زمانی که نگاه میکردم نمیدونید چه حسی داشتم. ببینید زمانی که تو دنیای سه‌بعدی هستی نمیبینی خیلی چیزها رو، انرژی ها رو نمیبینی، اما الان من میبینم. باورتون میشه من حاله های گیاهان رو حس میکنم، میبینم، انرژی هاشون رو حس میکنم. یه وقتای گربه های من دارن شیطنت میکنن، رد میشن از کنار گلا، توی بالکن دارن بازی میکنن، اگر ببینم قسمتی از شاخه یه گل شکسته، اونو میزنمش توی گلدون. قبلا میزدم توی گلدون، میگفتم خب حالا دیگه حیفه بزنم توی گلدون، الان میزنم توی گلدون چون داره زندگی میکنه، چون میدونم بخشی از وجود منه، چون دلم نمیخواد بمیره. زندگی رو دارم میبینم توی هر چیزی، توی گوشی موبایلم، توی دفترم، توی خودکارم، توی این لباسی که دارم میپوشم، توی هر چیزی من دارم زندگی. پس عزیزای دلم، رها کنید خواستتونو، اعتماد کنید وقتی که میدونید اون شخص شعله شماست و همه چیز رو بسپارید به کائنات و به جهان هستی. تمام تمرکزتون رو باید بذارید روی خودتون. باز تکرار میکنم، فکر کنم دیگه هر وقت بخوام این تمرکز رو بذارید روی خودتون یادم میفته به کامنت دوست عزیزمون. عشق به خودتون بدید، اعتماد به نفستون، عزت نفستون باید بالا بره، قدردان خودتون باید بشید. هر روز که توی آینه نگاه میکنی با عشق به خودت نگاه کن و ببین چی از این زندگی میخوای، براش تلاش کن، برنامه ریزی کن، قدم بردار. شعله تو هم که برگشت، یک چیزو بهت میگم یادت نره، تنها کسی که توی زندگیت هوای تو رو داره و ناجی تو هست فقط خودتی. پس به اتحاد هم که رسیدی اینو یادت باشه، هیچ چیزی نباید جلوی تو رو برای رسیدن به هدفهات بگیره و تو قراره با شعلت مسیرت رو غروب تعالی بری جلو، نه اینکه شعله برگشت یه دفعه باز به خیال شیم بیایم پایین. نه، باید رشد کنید. بهتون قول میدم آپدیت ماه نوامبر رو براتون بذارم، مقاله و اونجور چیزایی رو که حالا به اشتراک گذاشته میشه، معمولا یکم به اشتراک گذاشته میشه، اینا رو میخونم و حالا هر چیزی هم که مربوط به دریافت‌های خودم باشه همه رو با هم جمع‌بندی میکنم. دریافت‌های من که موقعی که میشینم ویدیو ضبط میکنم مثلا میاد روی زبونم، همه رو با هم جمع‌بندی میکنم و باهاتون به اشتراک میذارم و باز هم بهتون میگم عزیزای دلم، بهتون تبریک میگم. تا اینجای مسیر با عشق اومدید جلو، این مسیر رو با عشق بپذیرید و رشد کنید توی این مسیر و رها باشید و تسلیم باشید و وابستگی رو کاملا از بین ببرید و همه چیز رو به خدا بسپارید و در زمان خودش اتحاد و وصال شما پیش میاد. و در نهایت بهت میگم که اگر نظری داری، پیشنهادی داری، برام بنویس. اگر سوالی دارید برام بنویسید. البته باز گفتم ویدیوها رو چک کنید، سوالی که تکراری نباشه و ویدیوش آماده نشده باشه حتما در موردش ویدیو آماده میکنم، باهاتون به اشتراک میذارم. عزیزای دلم، دایرکت این استا رو نمیتونم جواب بدم، دایرکت یه وقتا نگاه میکنم زیاد اومده، خیلی دوستتون دارم، اما سعی میکنم حتی اگر خوندم یک ویدیو آماده کنم که جواب سوالات تک تکتون رو داده باشم. یک قول دیگه قراره با یکی از عزیزانی که از دوستان خیلی خوبم که ایشون آقا هستن اما انرژیشون انرژی مؤنث الهی هست، یک لایو میخوایم بذاریم، باهاتون به اشتراک میذاریم این لایو رو. انشاءالله اگر بشه تا 1-2 هفته آینده یک پادکست آماده میکنم و باهاتون به اشتراک میذارم. اینم یک قول، ببینیم که از دیدگاه یک مذکر الهی، البته میگم با انرژی
مؤنث، یعنی یک شعله دوقلوی مذکر با انرژی مؤنث، آیا موقعیت و شرایط و مسیر با هم متفاوت هست یا نه؟ خیلی دوستتون دارم و شما رو به خدای عاشق و بزرگ و مهربون میسپارم. یا حق، خدا نگهدار.